گشتم نبود مثل تو نگر مستن نیست. تو از آسمان افتادی مثل تو دلبر نیست. گوهر تو یا الماسم کنارت زیبا نیست. جان به لبم کردی بس که تو خون سردی، رفتی که برگردی ماه شب من. توی آرامش آن که شدم رامش، عشق خوش آرایش تاب و تب من. جان به لبم کردی گشتم نبود مثل